بیابان بود زمستان بود، بوران بود سرمایه فراوان بود، یارم در آغوشم هراسان بود، از سردی افسرده و بی جان بود، از بحر آن سیمین بر خوشگل از جسم و جان خود بودم غافل، می‌کشیدم بحرش از جان و دل، می‌بردمش با خود سوی منزل، گیسویش از باد و باران گشته آشفته، در هر مویش گویی مروارید غلطان سفته، شد راه دشوار آخر بر من و یار، چون بوسه گرمی به او دادم، با لب‌هایی چون قند بر رویم زد لبخند، بردان همه رنج و غم از